کم پروگرام کې تاسو خګوره دا بک اسپیس ببینین خو ما شما امروز بخیر تبی ویو مینو شروع میکنیم کدام مینو؟ دا ویو مینو امی مکرو خوب به تفصیل ما شما امی مکمل اپشنال خلاص میکنیم باز اینجا اینجا خوب زیاد کار میکنیم یک دو سه چیز برای شما نو جور میکنیم در این مکرو صحیح است؟ سویچ ویندو چی کار میکنه؟ سویچ ویندو ببینید کنترل این یک نو پریزنتیشن باشه نه ما ایره یک دیزاین میتم ایره یک دیزاین میتم و دیگر دیزاین میتم همینجا ما ایره دیگر دیزاین میتم صحیح است؟ ما همینجا ما ایره دیگر دیزاین میتم مثلا امی دیزاین ای دیزاین دادم ای دیزاین صحیح است؟ فهمیدین؟ یا امی ایره خوش ندارم مثلا همینجا ما ایره دیگر دیزاین میتم یا ای دیزاین یا مثلا امی دیزاین ای دیزاین صحیح است؟ آلی بیا ویو دا ویو کدام ای صفحه و ای پریزنتیشن ای پریزنتیشن مشکل خو نیست دی ارنج چی کار میکنه ارنج تنظیم میکنه صحیح اینا خو یاد دارین صحیح و ای تو تنظیم کو صحیح است اینا پس همینجا ما پس اینا کلار میکنم و موو چی کار میکنه حرکت میته صحیح است سلاید چی میته حرکت میته پایین و بالا میکنه صحیح است دیگه موو بیخی صحیح است اینا موو میگه هر جایی که میبری اینا انتخاب کو میگم اینا چی کو اینا موو کو موو کلیک میکنم خو موو خو میفهمی صحیح است فقط حرکت میته صحیح و نی ویندو چی کار میکنه دور پروگرام که شما خواندید شب سفر ببینین خو ما همینجا ما نی ویندو کلیک میکنم ازی لینک است مثلا من نوشته میکنم چی نوشته میکنم چی نوشته میکنم what is چی نوشته میکنم کامپیوتر آفرین دیگه چی میشه نوشته میشه نه پسلنگ او فرقی کنه خب و امی کلر مثلا آفرین ساده چاپ میکنم ایده ساده باز امی که دیزاین است صحیح است بسته میکنم پس همینجا میگم نه بلک این وایت سیاه و سفید این خو سه که خوب ببینید خب این همینجا ما صحیح است این امو چیزش نشان میته شیپای صحیح است آفرین سفید و این را انتخاب میکنم این بیخی چی شد ساده شد مشکل خب این فیت چی کار میکنم مثلا من این را ما کمزر کلان کردم همینجا ما این را اوکی کردم کلان شد نه همینجا بیا فیت کو پس چی شد فاست فیت شد و دیگه چی کار میکنه مثلا فارسی سلاید جور میکنه این طرف میشه صحیح دا ورد اکسل کی بود صحیح اگه صحیح اینا کلیک میکنم میره دا هوم مینو ببینید خو خالد بسیار خوب پرسان کرد دا هوم مینو امی این طرف فقط فارسی نوشته میکنه این مکمل سلاید تغییر میده صحیح است یا او فرق داره صحیح مشکل خو نیست دی نوت چی کار میکنه نوت مثلا همینجا ما ایرا کلیک میکنم همینجا نوت یا یادداشت نوشته میکنه زیاد تشریح میکنه ایرا نوت میگه اگر ایرا انتخاب نباشه اونجا نوت نوشته کردن نمیتونه نفهمیدین صحیح پس هم نوت انتخاب میکنه انتخاب رو خو میفهم اگر این انتخاب باشه یا خطکش صحیح ایرا انتخاب واسه میکنه گیت لاینز چی کار میکنه گیت لاینز هم فایل ختم ایرا انتخاب واسه میکنه و ای چی کار میکنه ای سه از چی فایده شد از این مثلا همینجا من ایرا کش کردم اون طرف از این کاپی میگیره یک اندازه سایز میه صحیح کنترل زد مشکل خو نیست دی خب نوتس ماستر چی کار میکنه نوتس ماستر سه کو ببینید درباره همینجا معلومات ایرا همینجا ایرا بک اسپیس کو درباره امی معلومات نوشته میکنیم مثلا همینجا ما صحیح تکست باکس بالای تکست باکس ایرا کاش کو اینجا نوشته میکنم چی نوشته میکنم کابل کامپیوتر چی نوشته کنم سنتر نوشته کنم همینجا به ایرا مابین کو و کنترل ایرا انتخاب میکنم ایرا کمزره چی کو کلام کو صحیح و اینجا هیدر ای فوتر صحیح ای فوتر شد صحیح و پس همینجا به ای ویو سفر چی کو نارمل کو وقتی که نارمل کردی صحیح باز همینجا بیا فایل بیا دا پرینت همینجا ما چی را صحیح دا کدام بالای امی نوتس کلیک میکنم درباره امو معلومات نفهمیدین صحیح پوی نشویه
سه که خب ببینید سفر من نو میکنم پس هم اینجا بیا ایره انتخاب اوس میکنم. ببینید خوب متوجه شد. اینجا من نوشته کردم چی نوشته کردم what is کامپیوتر نوشته کردم، کامپیوتر نوشته کردم. ببین اگر من بیایم نوتس کلیک کنم سید درباره امی علی معلومات نوشته میکنه، درباره امی معلومات نوشته کردم معلومات. باز هم اینجا بیا ایره کلوز کلیک کنم. اینجا اون معلومات است نیست نه. اگر ما بیایم سیاس فایل بیا دا پرینت کلیک میکنم، دا پرینت امین جمع سیاس دا نوتس کلیک کو، دا نوتس امو معلومات است فعلا چرا نیست صحیح آفر مشکل خو نیست صحیح. نوتس باورتا کوي نوتس ما سره فهمیدین صحیح. یا امین جمع درباره امی سه که خو ما نوتس معلومات نوشته میکنم امین جمع صحیح. نوتس یک دفعه نوتس چی کلیک میکنم، نوتس کلیک میکنم بیا درباره امی معلومات نوشته کنم. این معلومات رو نوشته کنم نوتس کلیک کو صحیح درباره امی اینا میگه نوتس. مشکل خو نیست. یک اضافه معلومات که نوشته کردی اگر میخوای که او را ببینی از این چی دیده میتونی صحیح. این در کدام وقت بدت میخوره از شما؟ یک از زیادتر وقت در سیمینارها چیز که توضیحات یک باره چیز مبهم میتی بازی را میگن نوت دفعه صحیح نوتس فهمیدین؟ موضوع ته وضاحت ورکړئ. آفرین صحیح ده. لکه دلته سلاید کې نه تشریح کیال ته دې ته نوټس ویل کیږي صحیح ده. هر سلاید نه صحیح او موضوع بی صحیح است که عمومی موضوع باز همینجا پایین نوتس میاد. آها صحیح مشکل خو نیست دی. خو او دیگه چی کار میکنه این هند اوت ماستر چی کار میکنه؟ ببینید اگر ما و شما یک چیز خواندیم به نام صحیح است، ما شما یک چیز خواندیم به نام چی بود؟ به نام هیدر بود. اما هیدر در صفحه پرینت میشه پرینت نمیشه میشه نه. اگر ما بیم هیدر را کلیک کنم مثلا ما اینجا نوشته میکنم چی نوشته میکنم ما اینجا ما میگم ما نوشته میکنم چی نوشته میکنم فوتر. در فوتر چی بیا اینجا نوشته میکنم کابل سنتر نوشته میکنم کابل سنتر صحیح. او اینجا نوشته کردم کابل چی نوشته کردم سنتر نوشته کردم صحیح. و ای صحیح ایرا اپلای کردم در اینجا کابل سنتر نوشته شده نشد صحیح. اگر ما بیم مثلا ما اینجا ما ایرا هیدر میتم در هیدر چی نوشته شد اینجا نوشته میکنم آی تی سنتر نوشته میکنم صحیح. ایرا اوکی کردم خو یک نفر میایا صحیح فهمیدی وقتی که اینجا میای ایرا پرینت میکنه صحیح که اینجا چی نوشته شد آی تی سنتر نوشته شده و صحیح ای خو چی شد هیدر شد صحیح. چی نوشته شده آی تی سنتر نوشته شد و در فوتر چی نوشته شده این نوشته شده. اگر ما بیایم صحیح ما اینجا ما ویو کلیک میکنم در ویو اینجا ما ایت یا کار میکنم میگم صحیح این خو یک نفر اگر بیاید صحیح ایرا باز اینجا بیای ایرا کلیک میکنه ایرام دیلیت میکنه برای صحیح و ایرام برای دیلیت میکنه ایرا اپلای کلیک میکنه صحیح دیلیت شده نشد ها صحیح دیلیت شده منامه را ما دیلیت کردم. ما یک کار میکنم ما میگم امی صحیح وقتی که یک نفر پرینت میکنه فقط در پرینت نشان بده صحیح. اینطوری که ما سلاید جور کردم او میاد ایرا دیلیت میکنه با ما صحیح. باز اینجا بیا هند اوت کلیک کو ایرا ما اینجا ما نوشته میکنم چی نوشته میکنم کابل چی نوشته میکنم کابل سنتر نوشته که سنتر صحیح. و اینجا تاریخ او ای فوتر شد و اینجا نوشته میکنم چی نوشته میکنم آی تی سنتر نوشته کردم سنتر نوشته کردم صحیح. فهمیدی افقی بیا عمودی بیا و در یک سلاید فقط چی بیا یک سلاید بیا صحیح. فهمیدی و ایرا اینجا ما وقتی که ما پرینت میکنم ایرا صحیح و اینجا ما چی را صحیح بالای امی آپشن کلیک میکنم هند اوت صحیح کجاست باز اینجا ای اوتلاین کلیک میکنم در اوتلاین ببینید ای به نام چی کابل سنتر و ای دی باز صحیح. اگر کسی فهمیده نباشه صحیح دی چی میشه تغییرات آورده نمیتونه نفهمیدین مثل هیدر واری از هیدر ریموو میشه ریموو نمیشه صحیح. و سلاید ماستر خو ما شما پیش خواندیم صحیح. سلاید ماستر چی کار میکرد امو یک دیزاین در کل صفحه باز دین روز ما شما خوانده بودیم سلاید ماستر صحیح. و ای رید میکنه رید مطلب مطالعه میکنی صحیح مثلا صحیح رید میکنی و نوتس صحیح نوتس امی در نوتس تغییرات آورده میتونی صحیح در هر سلاید نوتس تغییرات آورده میتونی و پس همینجا بیا و نارمل و اوتلاین کلیک میکنی ای تو میبینی دیزاین سلاید است
و سلاید این دانه سلاید تو چی میتن نشان میتن. مشکل مکرو را باز بخیر سبا میخواد. مشکل از دی سه بخو فقط امی چیزای مکمل تکراری ورد بود. یکی نرمال اوتلاین سلاید سولدر سه به ترتیب هر سلاید به ترتیب میکنه. سه اول سلاید کدام از دوم او رید میکنه سلاید ماستر خو فهمیدن. سه و نوتس ماستر مشکل بس است